سلام دوستان، امیدوارم هر جا که هستید حالتون خوب باشه. توی این قسمت از آموزش میخوایم با سیمپل فلوشیت آشنا بشیم و یک مثال ازش حل بکنیم. همونطور که گفتیم سیمپل فلوشیت به عنوان یک نقطه شروع خوب برای شبیه سازی شما میتونه باشه و میتونید با استفاده از اون عملکرد بستر جذبتون و استپ جذبتون رو مورد بررسی قرار بدین. همینطور یک سری پارامترها و فرضیاتی که برای مدلتون دارید رو میتونید تست بکنید و ببینید که به چه صورتی عمل میکنن. به عنوان مثلا پارامتر DH یا پارامتر MTC که ضریب انتقال جرم هست و یا ضریب دیسپرژن و این باعث میشه که خیلی از مشکلات رو بتونید همونجا در ابتدا باهاشون مواجه بشید و راحت‌تر شناساییشون بکنید قبل اینکه بخواید با اون مشکلات تو یک فلوشیت خیلی بزرگتر که ردیابی ایرادها سخت‌تر میشه مواجه بشید. یک مثال می‌خوایم با هم دیگه حل بکنیم که جداسازی متان از CO2 هست و می‌خوایم توی این مثال نمودارهای شکست کربن دی اکسید و متان رو رسم کنیم، هم برای ادزورپشن و هم برای دیزورپشن که در واقع همون نمودارهای کسر مولی بر حسب زمان هستن یه جورایی و میخوایم بر اساس این نمودارها زمان شکست CO2 رو حساب بکنیم که اینجا به این صورت تعریفش کردیم هنگامی که توی پروداکت ما غلظت CO2 به 100 ppm میرسه. در واقع خیلی از موقع ها شما اون واحدی که دارید شبیه سازی میکنید ممکنه که یک شرطی داشته باشه برای مقدار مجاز آلاینده توی پروداکتش و به این صورت شما میتونید یک تخمین خوبی داشته باشید از اینکه مدت زمان استپ جذبتون چقدر باید باشه. و میخوایم نمودار دمای گاز بر حسب زمان و لودینگ CO2 رو همچنین بر حسب زمان رسم بکنیم و در انتها هم دو تا نمودار پروفایل مکانی میخوایم رسم بکنیم، یکی برای دمای گاز و یکی هم برای مول فرکشن CO2. خب نرم افزار ادسیم رو بالا میاریم و این فایل رو به اسم simple flowsheet سیف میکنیم. خب قبل هر کاری بهتره که موادمون رو به داخل شبیه ساز اضافه بکنیم. همونطوری که گفتیم اینجا از edit using aspen properties استفاده میکنیم. مسئله ما متان رو داشت و همینطور کربن دی اکسید. اینجا next میزنیم و پراپرتی متد آیدیال رو میذاریم و یک ران میگیریم. بعد از اینکه ران گرفتیم میتونیم فایلمون رو سیو بکنیم. اینجا میبینید که یک مربع سبز اومده و نوشته که پراپرتی های ما اعمال شدن توی شبیه سازی. بعد از اینکه مواد رو تعریف کردیم اونها رو به لیست دیفالتمون اضافه میکنیم. توی یک سیمپل فلوشیت ما یونیت هایی که داریم به این صورت هست. دو تا جریان فید و پروداکت داریم و یک بستر جذب داریم و همینطور دو تا کانکشن گس متریال کانکشن که جریان ها رو به بستر وصل میکنن. برای رسم سیمپل فلوشیت نیاز به یک جریان گس فید داریم و همینطور یک جریان گس پروداکت. دقت کنید که هر دو این بلاک ها رو من از تب گس داینامیک اضافه کردم به شبیه سازی که در واقع همون تب دیفالتی هست که همیشه روش قرار داره. بعدش نیاز به یک گس بد داریم و همینطور باید با کانکشن این بلاک ها رو به هم دیگه متصل بکنیم. نکته‌ای که وجود داره اینه که این بای دیفالت روی کانکشن معمولی قرار داره و اگه من از این کانکشن الان بیام استفاده بکنم بعداً با ارور مواجه میشم و حتما باید کانکشن رو روی گس متریال کانکشن بذارید موقعی که دارید یک شبیه سازی دینامیکی گازی انجام میدید. به این صورت وقتی کانکشن رو انتخاب میکنید میبینید که اینجا یک پورت آبی وجود داره. به این معنی است که شما میتونید از اینجا یک آوتپوتی رو بگیرید و همینطور توی بسترمون هم یک اینپوت و آوتپوتی وجود داره و یک اینپوت هم برای پروداکت در نظر گرفته شده. بنابراین میتونید به ترتیب این جریان ها رو رسم بکنید. خب حالا میتونیم بلاک هامون رو در واقع رینیم بکنیم. به عنوان مثال اسم این رو میذاریم فی و اسم این رو هم میذاریم پروداکت و اسم بستر جذبمون هم میتونیم با همون شورتکات کنترل ام رینیم بکنیم و بذاریم ود. یک سری شورتکات وجود داره که شما بتونید به راحتی توی صفحه شبیه سازتون جابجا بشید. برای اینکه بخواید به صورت افقی توی شبیه سازتون حرکت بکنید میتونید از ترکیب شیفت و اسکرول موس استفاده بکنید. به عنوان مثال وقتی من اسکرول موس رو پایین میدم میبینید که صفحه به سمت راست میره و اگه اسکرول موس رو همینطور که شیفت رو گرفتم به سمت بالا حرکت بدم میبینید که به سمت چپ صفحه حرکت میکنید. و همینطور برای بالا و پایین رفتن توی صفحه میتونید از ترکیب کنترل و اسکرول استفاده بکنید. به این صورت که کنترل رو وقتی میگیرید و
اسکرول رو به سمت بالا حرکت میدید به سمت بالا میرید و همینطوری میتونید به سمت پایین بیاید. برای زوم این و زوم اوت هم که میتونید از خود اسکرول استفاده بکنید. به این صورت میتونید صفحه رو همیشه تنظیم بکنید و توی اون مکان مورد نظرتون قرار بدید. برای جابجا کردن جریان ها هم میتونید اونها رو به سادگی درگ اند دراپ بکنید هر محلی که مورد نظرتون هست. از شورتکات کنترل J هم میتونید برای آپدیت کردن این مسیرهای جریان ها استفاده بکنید. به این صورت که الان من این پروداکتم رو که اینجا درگ اند دراپ کردم میبینید که مسیری که اینجا درست شده در واقع شکسته شده و اگه من این یه تیکه رو سلکت بکنم و کنترل J رو بزنم مجددا میاد خودش اون رو برای من درست میکنه و همینطوری برای این قسمت. خوبه که همیشه بتونید فلوشیتتون رو مرتب و تمیز نگه دارید، مخصوصا برای فلوشیت های بزرگ خیلی این موضوع به درد میخوره و ردیابی جریان ها برای شما بسیار آسان تر میشه. بعد از اینکه ما این کانکشن ها رو رسم کردیم 2 تا جریان S1 و S2 هم به شبیه ساز اضافه شده. این جریان ها در واقع با اسمای پیش‌فرضی که براشون تعیین شده اضافه شدن و در صورتی که بخواید میتونید با شورتکات کنترل H اینها رو هاید بکنید. و معمولا برای فلوشیت های متداول خیلی پیشنهاد نمیشه که جریان هاتون رو هاید بکنید و بهتره که برای ردیابی بهتر جریان ها مشخص باشه. خب جریان فید ما اطلاعاتش به این صورت هست: دمای 298 درجه، فشار 10 بار، همینطور فلوریت مودی 8/10⁻⁷ و کسر مودی کربن دی اکسید و متان هم به صورت 38 صدم و 62 صدم تعریف شده. خب این مشخصات رو وارد فیدمون میکنیم. با همون شورتکات کنترل دی میتونید فرم رو بالا بیارید و از اسپسیفای مقادیر تعریف شده رو وارد بکنید. فلوریتی که داشتیم برای جریانمون 8/10⁻⁷ بود. دقت کنید که واحدش حتما کیلومول به ثانیه باشه که همون واحدی است که برای ما تعریف شده. 62 صدم در واقع متان داشتیم و 38 صدم هم کربن دی اکسید و دمای همون 298 برای ما تعریف شده بود و همینطور فشار 10 بار. وقتی دارید سیمپل فلوشیت رسم می‌کنید، به این دلیل که شما ولوی توی شبیه سازیتون ندارید و فلو رو باید مستقیما توی همین جریان تعریفش بکنید و خب می‌دونیم که فلو ورودی ما ثابت هست، باید اسپک فلو ریت رو از فری باید به فیکس تغییر بدید و پنجره رو می‌بندید. خب همینطور که می‌بینید اینجا این علامتی که توی استاتس بار قرار داره نوشته که over by 1، در واقع یعنی درجه آزادی مسئله شما الان مثبت 1 و باید یک واحد کاهش پیدا بکنه تا 0 بشه و اون به این دلیل هست که ما فلو رو هم اینجا به صورت فیکس قرار دادیم. خب اینجا معنی پیام هایی که توی شبیه سازی استاتس بار بهمون میده رو میخوایم با هم دیگه بررسی بکنیم. مثلث قرمزی که رو به پایین قرار داره و همچنین مثلث قرمزی که رو به بالا قرار داره به ترتیب به معنی under specification و over specification هستند. یعنی توی این حالت شما از چیزی که باید state variable کمتر تعریف کردید و مسئله‌تون درجه آزادیش منفیه و توی این حالت هم بیشتر از اون چیزی که باید تعریف کردید و مسئله‌تون درجه آزادیش مثبته. توی این حالت که نوشته complete و یک مربع سبز داریم، این نشون میده که مسئله به درستی تعریف شده و میتونید مسئله‌تون رو اجرا بکنید. توی حالت undetermined به این معنی هست که شما مسئله‌تون هنوز تعریف نشده به صورت کامل و سیمولیشنتون به صورت یک سری از معادلات نمیتونه کانورت بشه که شبیه ساز بیاد بعدن این معادلات رو براتون حل بکنه و معمولا وقتی هنوز فلوشیتتون ناقص هست این پیام رو میبینید. اینجا یک مثلث رو به پایین رو داریم که داخل یک مربع سبز رنگ هست و اینجا هم به همون صورت مثلث رو بالا رو داریم. در واقع فرق این دوتا با اون دوتا اولی که بررسی کردیم این هست که این under specification و over specification مربوط به متغیرهای اولیه هست. یعنی شما باید همیشه متغیرهای اینیشیالتون هم به اندازه اون متغیرهای حالتتون تعریف شده باشن توی یک مسئله داینامیک. از زمانی به این پیام ها برمیخورید که هنوز مسئله رو اینیشیالایز نکردید کامل. این حالت هم در واقع structural singularity برای زمانی است که شما مسئله‌تون یک سری معادلاتی داره که با اینکه درجه آزادیشون 0 هست ولی قابل حل نیستن. در واقع یک مشکل ساختاری توی برنامه‌تون دارید. و حالت numerical singularity هم برای زمانی است که شما از نظر عددی مسئله‌تون قابل حل نیست. این هم در واقع میگه که ایندکس مربوط به سیستم معادلات شما بزرگتر از 1 هست. حالا توی لیتریچر معمولا سیستم‌های معادلات دیفرانسیل و جبری رو با یه ایندکسی هم کلاسیفای میکنن و ایندکس شما معمولا نباید بزرگتر از 1 باشه که اون هم اگر اسپک متغیرها رو به درستی تعریف کرده باشید معمولا به این پیام بر نمیخوره.
ولی اگر برخوردید نشون میده که باید دوباره مجددا متغیرها رو چک کنید و از نظر ایندکس هم در واقع مسئله‌تون به درستی تعریف شده باشه که انتگرال گیر بتونه مسئله رو حل بکنه. خب اینجا ما پروداکت رو میریم مشخصاتش رو وارد بکنیم و به همون صورت اسپسیفای رو میزنیم و برای تعریف مشخصات پروداکت شما لازم نیستش که فلو رو تعریف بکنید، به این دلیل که فلو رو میتونه از فلو ورودی برای شما محاسبه بکنه و همینطور به این دلیل که ما یک معادله برای افت فشار تعریف میکنیم توی بستر، لازم نیستش که در واقع پروداکت شما اسپک فشارش روی فیکس باشه و میتونید روی فری قرارش بدید. میبینید وقتی که اسپک فشار رو من اینجا روی فری قرار دادم، این مجددا تغییر کرد به حالت سبزی که در واقع یک مثلث قرمز توش قرار داره و نوشته over by 20 و به این خاطر هست که ما هنوز بستر جذبمون رو اینیشیالایز نکردیم و با اینکه مسئله از نظر درجه آزادی 0 هست ولی متغیرهای اینیشیالش اوور اسپسیفای هستن. مشخصاتی که برای پروداکت باید مشخص بکنی کسر مولی ها هست. فشار پروداکت رو بهتره که حالا یک مقدار حدودی بهش بدیم، مثلا 9.99 میتونه خوب باشه. وقتی که اینجا با فشار 10 بار داریم یک فشار اولیه‌ای بهش میدیم که در واقع بتونه بهتر تخمین بزنه. این متغیرهای ریورس هم همونطور که گفته شد میتونیم یک مقدار اولیه‌ای براشون تعیین بکنیم که نرم افزار بتونه محاسبات رو راحت‌تر انجام بده. به عنوان مثال اینجا ما میخوایم متان رو خالص سازی بکنیم، بنابراین من کسر مولی متان رو 1 و کسر مولی CO2 رو 0 قرار میدم و این به این معنی نیستش که ما الزاما محصولمون متان خالص خواهد. این فقط یک پارامتر ریورس هست و نرم افزار این پارامتر رو در جهت فوروارد خودش محاسبه میکنه و گزارش میکنه. بعد از اینکه مشخصات پروداکت رو هم تعریف کردیم، حالا باید بستر جذبمون رو تعریف کنیم. البته تقدم و تأخر خاصی وجود نداره، میشه اول بستر رو هم تعریف بکنیم و بعد جریان ها رو تعریف بکنیم و حالا من به این صورت تعریف کردم. بستر جذب رو باز میکنیم و از این قسمت وارد فرم بستر میشیم. مشخصات مربوط به حل معادلات رو که لازم نیست تغییر خاصی بدیم، همون متد UDS1 و 20 نود کافی هست برای این مسئله. مدل ریاضی که برای این مسئله در نظر گرفته شده به این صورت هست که ما یک پراکندگی محوری در نظر گرفتیم و ضریبش رو میخوایم اصلا برامون تخمین بزنه و افت فشار رو هم با معادله ارگن به ادسین میگیم که برامون تخمین بزنه. مدل کینتیکیمون به صورت لامپ در نظر گرفته شده و یک ضریب MTC براش داریم که اون رو به صورت کانستانت میخوایم به نرم افزار بدیم. مدل تعادلیمون هم اکستندد لانگ موئر نوع 2 هست و موازن انرژی رو هم به صورت نان آیزوترمال در نظر گرفتیم با در نظر گرفتن کانداکشن هم در گاز و هم در فاز جامد. بنابراین اینجا متریال بالانس اسامپشن رو روی استیمیتد دیسپرژن قرار میدیم. معادل ارگان هم که بای دیفالت استفاده میشه برای افت فشار. به تب کینتیک فرض ما برای مدل فیلمی فاز جامد هست و همونطور که گفتیم میخوایم لامپ در نظر بگیریم مسئله رو از نظر جرمی و مدل لامپمون هم معمولا همون لینیر هست، با اینها کاری نداریم. ضریب MTC رو هم میخوایم به صورت کانستانت به نرم افزار بدیم که اینجا بای دیفالت روی همون کانستانت هست و ضریب نفوذ مولکولی هم میخوایم خودمون به نرم افزار بدیم و لازم نیستش که بذاریمش روی استیمیت. در تبع آیزوترم ها گفتیم که مدل تعادلیمون اکستندد لانگ موئر نوع 2 هست و اینجا همونطور که گفته شد باید حواستون باشه که لانگ موئر نوع 2 خالی رو قرار ندید و مدل اکستندد لانگ موئر نوع 2 رو قرار بدید. آیزوترم دیپندنسی رو هم از کانسنتریشن میذاریم روی پارشیال پرشر به این دلیل که فاز گاز سر و کار داریم و ضرایب آیزوترممون هم بر اساس فشار جزئی تعریف شدن. توی تب انرژی بالانس فرض موازن انرژی رو روی نان آیزوترمال وید گس اند سالید کانداکشن قرار میدیم. علت در نظر گرفتن فرض نان آیزوترمال برای این مسئله به خاطر این هست که ما غلظت قابل توجهی از CO2 رو میخوایم جذب بکنیم و این باعث تغییر دما توی بستر ما میشه. CP فاز جذب شده هم قابل توجه هست، بنابراین به صورت کانستانت وارد نرم افزار میکنیم. گرمای جذب رو هم در نظر میگیریم به همون دلیل که گفتیم قابل توجه هست. مقدار
مقداری که کربن دی اکسید می‌خوایم جذب کنیم و اون رو هم به صورت کانستانت به نرم افزار میدیم. توی این مسئله چون فرض ما بر این هست که دمای جامد و دمای گاز با هم دیگه برابر هستن، ضریب HTC رو روی کانستانت قرار میدیم و از همون مقدار دیفالت ادسیم که یک عدد بزرگی هست استفاده می‌کنیم. ترمال کانداکتیویتی فاز گاز رو هم می‌خوایم به صورت کانستانت به نرم افزار بدیم. فرض هیت ترانسفر به محیطمون رو هم آدیاباتیک در نظر می‌گیریم. CP فاز جامد رو هم به صورت کانستانت وارد نرم افزار می‌کنیم. خب توی این مسئله ریاکشنی هم نداریم و به این صورت فرضای مدل ما تعریف شد. حالا از طریق اسپسیفای میتونیم متغیرهای بستر رو اینجا وارد نرم افزار بکنیم. خب ابعاد و مشخصات بستر و جاذب ما به این صورت تعریف شده: طول 0.0162 متر و همینطور قطر 16000 تخلخل بستر و دانه به ترتیب 52 صدم و 59 صدم تعریف شده. چگالی بالک جامد رو داریم که در واقع 515.93 هست که واحدش هم کیلوگرم به متر مکعب تعریف شده. قطر دانه 0.7 میلیمتر هست که اینجا باید حواستون باشه اول این رو روی میلیمتر قرار بدید و بعد 0.7 رو وارد بکنید و شیپ فاکتور جاذبه ما هم 1 نیست و 62 صدم هست. این به این معنیه که جاذبه ما به صورت کامل کروی نیست و یک خطایی داره از کره آیدیال. ضرایب MTC رو اینجا داریم که در واقع به صورت 5 و 110 تعریف شده برای متان و کربن دی اکسید. به این صورت اینا رو وارد میکنیم و مقدار 6.76 در 10⁻⁵ برای ضریب نفوذ متان هست که میتونید در واقع با کنترل C و کنترل V یا پیستی که اینجا وجود داره هم این مقادیر رو از جای دیگه هم به نرم افزار اضافه بکنید. و اینجا ضرایب آیزوترم ها رو داریم که توی این اسلاید من اینجا آوردمشون. حالا اینجا نمیتونم کامل کپی و پیست بکنم توی ادسیم همونطور که اینجا میبینید این آپشن رو نمیده که از تو پاورپوینت در واقع همچین کاری بکنیم، ولی میتونید این مقادیر رو اینجا کپی بکنید و مثلا توی اکسل شیت به صورت مچ دستینیشن وارد بکنید و بعد اونجا دوباره مجددا کپی بکنید. فقط باید حواستون باشه وقتی دارید یه عددی رو جایی کپی پیست میکنید اون اعشارهاش در واقع به هم نریزه و همون عدد باشه و اون رو مجددا کپی میکنید و اینجا پیست میکنید. و اینم روش خوبیه که بخواید از جاهای مختلف مثلا اعدادی رو وارد فلوشیت بکنید بدون اینکه بخواید دونه دونه دستی اونها رو تایپ. خب اینجا یک سری اطلاعات دیگه مونده که وارد نرم افزار هنوز نکردیم که مربوط به مشخصات گاز و جامد میشه. به عنوان مثال اینجا CP جامد رو داریم که CP جامد اینجا 1000 ژول به کیلوگرم کلوین تعریف شده. اینجا واحدش مگا ژول هست. شما میتونید همون ژول به کیلوگرم کلوین رو اینجا انتخاب بکنید که میبینید همون مقدار دیفالت خود نرم افزار هم 1000 هست. CP مربوط به متان و کربن دی اکسید رو داریم که اینجا به همون بر حسب ژول به مول کلوین داده که به ترتیب 36.5 و 37.5 برای CO2 در نظر گرفته شده. اینجا می‌بینید که واحد مشابه چیزی که به ما دادن رو توی نرم افزار نداریم، ولی کیلوژول به کیلومول کلوین رو داریم که همون معادل واحدی هست که به ما اعداد رو دادن که اعداد 36.5 و 37.5 رو به ترتیب داشته. برای دیگه چه اجزا هم واحد ژول به مول رو به همون دادن، منفی 18000 برای متان و منفی 24600 برای کربن دی اکسید. اینجا در واقع واحدی که به همون دادن رو نداریم، ولی به جاش میتونیم بر حسب همون مگا ژول به کیلو مول اینها رو تعریف کنیم که در واقع 1000 برابر کوچکتر از اعدادی هست که به همون دادن. بنابراین این میشه منفی 18 و این هم میشه منفی 24/6. DH ما در واقع اینجا منفی هست و این به این دلیل هست که فرآیند جذب سطحی یک فرآیند گرماده هست و گرما آزاد میشه. همونطور که گفتیم مقدار HTC رو اینجا همون به صورت دیفالت قرار میدیم چون دمای جامد و دمای گاز رو با همدیگه برابر در نظر گرفتیم. برای کای G و کای S هم اینجا در واقع ما بر حسب وات به متر کلوین اعداد رو داریم که اینها رو میتونیم روی همین واحد قرار بدیم و مقادیرش رو وارد نرم افزار بکنیم.
خب مشخصات بستر ما به صورت کامل وارد شد. خب بعد از اینکه مشخصات بستر رو وارد کردیم، بعد از قسمت پریست و اینیشیالز بیایم و شرط اولیه رو برای نود اولمون تعریف بکنیم. اینجا ما در واقع فرض میکنیم که بسترمون یک بستر فرش هست و جاذبهاش هنوز استفاده نشده. بنابراین کسر مولی CO2 رو 0 و کسر مولی متان رو 1 قرار میدیم. یعنی در واقع بستر ما پر از گاز خالص هست. انگار در لحظه اول گاز خوراک وارد بستر شده، ولی به دلیل اینکه فرش هست کسر مولی متان در اون 1 در نظر گرفته میشه. دمای گاز هم که همون 298 درجه بود و همین اطلاعات کافی هست. خب حالا همونطور که گفتیم بعد از اینکه ما اسپک استریم هامون رو مشخص کردیم، با اینکه درجه آزادی مسئله‌مون صفر شده بود ولی هنوز اوور اسپسیفای بود از نظر پارامترهای اولیه و اینیشیال. حالا ما اینجا اومدیم برای یک نود در واقع یا نود اول این پارامترهای اینیشیال رو تعریف کردیم. کافیه که اینجا با زدن دکمه اینیشیالایز شما بسترتون رو اینیشیالایز بکنید و میبینید که الان پارامترهای اینیشیال هم اضافه شدند و درجه آزادی شما از نظر پارامترهای اینیشیال هم اوکی شدند و مسئله شما الان کامل شده. یک گزینه هم اینجا وجود داره به اسم check and initial. در واقع این گزینه هم وقتی میزنید برای شما همون کاری که توی بستر اومدید و گزینه اینیشیال رو زدید اون رو انجام میده و همینطور فلوشیتتون رو یه چکی میکنه که ببینه مثلا اروری وجود داره یا در واقع مشکلی وجود داره یا نه. و میبینید که اینجا به این صورت اومده فلوشیت رو بررسی کرده و گفته که اروری پیدا نکرده و همینطور اون لایه جاذب رو هم برای ما اینیشیالایز کرده. یک نگاهی به ریزالت های لایه جاذب در واقع بندازیم. همونطور که میبینید اینجا غلظت ها رو نشون داده و اینجا هم کسر مولی ها. کسر مولی ها خب همونطوری که ما تعریف کردیم برای متان 1 و برای کربن دی اکسید 0 هست و انتظار داریم که همه نودها به این صورت باشه که در واقع این موضوع رو رعایت میکنن. ولی برای غلظت ها میبینید که به این صورت نیست و غلظت کربن دی اکسید اینجا نیم هست مثلا و برای متان هم به همین صورت و ما انتظار داریم که اینجا غلظت کربن دی اکسیدمون هم 0 باشه چرا که کسر مولی 0 هست. و خب اگه شما برنامه رو به این صورت اجرا بکنید با ارور مواجه میشید و این به این خاطر هست که ما هنوز اینجا برنامه رو به صورت اینیشیال ران نگرفتیم. حتما باید قبل از اینکه برنامه‌تون رو بخواید اجرا بکنید این موضوع رو چک بکنید و ببینید که بسترتون آیا واقعا کاملا در حالت اینیشیال قرار داره یا خیر و بعد به این صورت برنامه رو ران بگیرید. وقتی که برنامه رو با اینیشیالیزیشن ران گرفتید می‌بینید که این مشکل درست میشه و اینجا غلظت ها هم به درستی محاسبه میشن و جایگذاری میشن و همینطور برنامه هم اینجا به شما میگه که شما در تایم 0 اومدین و یه اینیشیالیزیشن انجام دادین و همینطور برای شما یک اسنپ شاتی رو اینجا سیو میکنه که با یک اسم پیش‌فرض هست. حالا شما میتونید وقتی که همه مراحل رو انجام دادید و بسترتون رو به یک همچین حالتی درآوردید و برنامه‌تون رو اینیشیالایز کردید بیاین و خودتون هم یک اسنپ شاتی رو اینجا سیو بکنید. به عنوان مثال توی این قسمت تک اسنپ شات وقتی بزنید میتونید مثلا این حالت رو با فرش بد در واقع ذخیره بکنید و اون وقت توی اسنپ شات ها که برید میبینید که یک گزینه فرش بد اینجا اضافه شده و شما هر زمان که بخواید میتونید دوباره بسترتون و شبیه سازیتون رو به حالت فرشی که بوده مجددا برگردونید و لازم نیست که الزاما برنامه رو ببندین و کلا دوباره باز بکنید. میتونید که از همینجا این حالت رو لود بکنید که حالا نشون میدم بهتون که به چه صورتی هست. خب الان برنامه ما آماده است برای اینکه بخوایم رام بگیریم. برای اینکه برنامه‌تون رو رام بگیرید باید بیاید مودتون رو به مود داینامیک تغییر بدین. خب قبل اینکه رام بگیریم من اینجا فرم ریزالت ها رو هم بالا میارم و این کنار صفحه قرار میدم تا وقتی که برنامه اجرا میشه بتونیم به صورت داینامیک ریزالت ها رو هم مشاهده کنیم. اینجا با زدن اون دکمه ران و یا شورتکات F5 میتونید برنامه رو ران بگیرید. می‌بینید که برنامه ما به سرعت داره اجرا میشه و تقریبا بستر ما الان از خوراک ورودی اشباع شده و به کسر مولی خوراک ورودی رسیده. میتونیم برنامه رو متوقف کنیم. خب حالا برای اینکه بتونیم نمودار شکست متان و کربن دی اکسید رو رسم کنیم در واقع باید بیایم خروجی بسترمون که میشه نقطه 20 بستر یا کسر مولیایی که توی پروداکت وجود داره یکی از این دوتا رو رسم کنیم. با عنوان مثال همین نقطه 20 بسترمون رو ملاک قرار میدیم. برای رسم نمودار باید این گزینه نیو فرم رو بزنید
و اینجا میتونید که مشخص بکنید که میخواید یک پلات معمولی رسم بکنید یا یک پروفایل پلات یا یک تیبل و آپشن های دیگه. اینجا اسم پلاتمون رو میذاریم مثلا بریک ترو و اوکی رو میزنیم و میبینید که اینجا یک پلات برای ما رسم شده که محور ایکس اون زمان هست و محور ایگرگ اون میتونه یک متغیر باشه. برای اینکه یک متغیر رو به محور ایگرگ این پلات اضافه بکنید میتونید که خیلی راحت از درگ اند دراپ استفاده بکنید. به عنوان مثلا من میخوام ایگرگ نقطه 20 کربن دی اکسید رو اینجا اضافه بکنم، میتونم اون رو اینجا بگیرم و درگ اند دراپ بکنم روی پلات. هم میتونید روی صفحه این رو درگ اند دراپ کنید، همین گوشه فرقی نداره و میبینید که این متغیر اینجا اضافه شد. همین کار رو برای کسر مودی متان انجام میدیم. به این صورت دو تا متغیرمون به نمودار اضافه میشه. حالا اگه دقت بکنید اینجا برای 10 ثانیه آخر اومده پلات رو رسم کرده، در صورتی که ما میخوایم از ثانیه 0 برای ما این رو بکشه. برای اینکه این رو از ثانیه 0 بگید براتون رسم بکنه دو تا راه حل وجود داره. یکی اینکه روی این اکسیسش دابل کلیک کنید و اینجا این اکسیس رنج رو حد پایینش رو 0 قرار بدید و اپلای رو بزنید و همچنین بعد اوکی. یا اینکه کار دیگه اینه که روی همین نمودار کلیک راست بکنید و اینجا گزینه زوم فول رو بزنید. میبینید که اینجا اومده از 0 تا 3500 ثانیه پلات رو برای ما رسم کرد. حالا این پلات ما اونجوری نیستش که ما مورد نظرمونه و این به این علت هست که در واقع اینجا دیتاهای زیادی وجود داره که همه بستر اشباع شده و ما به اینا نیازی نداریم و اگه در واقع بیایم این رو روی مثلا 400 ثانیه بذاریم ماکسیمومش رو، میبینید که حتی 400 ثانیه هم برای ما کافی بوده و حتی مثلا 250 ثانیه هم میتونه کافی باشه برای ما. ولی در واقع ما برنامه‌مون 3500 ثانیه اجرا شده. حالا اینجا در واقع یک آپشنی وجود داره که ما میتونیم مثلا به شبیه ساز بگیم که بیا و مثلا برنامه رو فقط 200 ثانیه ران بگیر و بیشتر از اون ادامه نده. برای انجام این کار پلاتمون رو میبندیم و مجددا بستر رو با اون اسنپ شات فرش بدی که داشتیم به حالت فرش برمیگردونیم. کافیه که روی این اسنپ شات یا دابل کلیک بکنید یا اینجا گزینه ریوایند رو بزنید. میتونید روش کلیک راست بکنید و ریوایند رو هم بزنید. میبینید که بستر جذب ما و شبیه سازی ما کاملا برگشته به حالت فرش همه مشخصات و میبینید که زمان شبیه سازی ما هم الان روی 0 ثانیه هست. حالا این بار به جای اینکه همینجوری ران رو بزنیم از طریق ران آپشن و باکس سیمولیشن کنترل میایم و اینجا میگیم که بیشتر از 250 ثانیه برنامه رو برای ما ران نکن و این تیک پاز رو میزنیم. بعد که اینجا اوکی رو بزنید میبینید که اینجا یک حد بالایی برای تایم شبیه سازی در نظر گرفته. مجددا گزینه ران رو میزنیم و این بار میبینید که بیشتر از 250 ثانیه ران نگرفت و متوقف شد. حالا اینجا از بخش فلوشیت فرمز میتونم دوباره به اون نموداری که کشیده بودم دسترسی پیدا بکنم. بعد این نکته رو مد نظر قرار بدین که باید حتما روی صفحه فلوشیت کلیک بکنید تا اینجا این فلوشیت برای شما آزاد بشه. به عنوان مثال من وقتی روی اینجا کلیک میکنم میبینید که این فلوشیت دیگه اینجا وجود نداره، ولی مجددا روی فلوشیت کلیک بکنم این اینجا نشون داده میشه. مجددا نمودار بریک ترو رو میارم و میبینید که نمودار همونجوری هست که در واقع مد نظرم بود. حالا فقط اینجا اینتروال های محور ایکس ما میبینید که خیلی اعداد کوچیکی بوده، برای همین خوب نشون داده نمیشه. روی این در واقع دابل کلیک میکنیم و گرید اینتروال رو میتونیم بذاریم روی 50 ثانیه و به همین صورت میبینید که محور ایکس ما درست میشه و برای محور ایگرگمون هم میتونیم در واقع چون اینها اوردرشون کاملا شبیه هم هستن میتونید با کلیک راست کردن روی نمودار و زدن پراپرتیز و بعد قسمت اکسیس مپ این گزینه اول رو اینجا بزنید و بعد اپلای و بعد اوکی رو بزنید. میبینید که جفتشون رو در واقع اومده با یک محور ایگرگ رسم کرد. خب این در واقع نمودار شکست کربن دی اکسید و متان هست روی بستر و میبینید که اون ابتدای ماجرا کربن دی اکسید از بستر ما خارج نمیشه و کم کم از یک جایی به بعد شروع میکنه به خارج شدن و به همون صورت متان پروداکت ما یه نقطه 20 ما هم که
در واقع خالص بوده شروع میکنه به کم شدن به موازات اون و کسر مولی کربن دی اکسید زیاد میشه و کسر مولی متان کم میشه تا جایی که در واقع از یک نقطه‌ای به بعد میبینید که بستر ما کاملا از کربن دی اکسید اشباع شده و به غلظتی که توی خوراک داشته رسیده که در واقع 38 صدم کربن دی اکسید بوده و 62 صدم هم متان. خب ما میایم مجددا نمودارمون رو به حالت 2 ایگرگ در میاریم که ایگرگ هر کدوم رو جدا داشته باشیم. یکی از ابجکتیوهای ما این بود که میخواستیم ببینیم که توی چه نقطه‌ای کسر مولی کربن دی اکسید توی محصول ما به 100 ppm میرسه. در واقع اون نقطه میشه نقطه شکست برای کربن دی اکسید و اون تایمی هم که اون نقطه اتفاق میفته میشه زمان شکست کربن دی اکسید. اینجا در واقع میتونیم با کلیک کردن روی نقطه های مختلف بیایم و ایگرگ کربن دی اکسید رو بخونیم. به عنوان مثلا اینجا میبینید که ایگرگ ما حدوداً 8000 هست برای کربن دی اکسید و همینطوری این عدد پایین تر میره. 100 ppm یعنی در واقع ما دنبال ایگرگ 1/10⁻⁴ هستیم. بنابراین خیلی این پایین تر از این عدد قرار میگیره. حالا یک راه اینه که ما اگه بخوایم گرافیکالی این رو حدس بزنیم بیایم و اینجا دابل کلیک بکنیم روی محور ایگرگی که مربوط به کربن دی اکسید هست و اینجا حد بالا رو مثلا قرار بدیم فرض کنید 5/10⁻⁴ و اون وقت میبینید که اینجا شما میتونید 1/10⁻⁴ رو پیدا بکنید روی نمودار که میشه مثلا حدودا این نقطه حدود 50 ثانیه میشه. و یک راه دیگه هم که به دیتاها دسترسی داشته باشید اینه که روی نمودار کلیک راست بکنید و شو از هیستوری رو بزنید و میبینید که دیتاهایی که مربوط به این نمودار بوده همشون به شما بر حسب زمان در واقع داده میشه و میتونید این دیتاها رو حتی اینجا کلیک چپ بکنید و کپی رو بزنید تا بتونید مثلا توی یک اکسل شیت یا هر نرم افزار دیگه اینها رو کپی بکنید و باشون یک پلاتی رو رسم بکنید و یا توی یه محاسباتی ازشون استفاده بکنید. حالا من اگه در واقع اسکرول رو بیارم پایین میبینید که میتونم اینجا پیدا بکنم که حدودا توی چه تایمی غلظت کربن دی اکسید به 100 ppm میرسه که میبینیم تقریبا بین 52 و 53 ثانیه هست و میتونیم حالا مثلا ما 50 ثانیه رو در واقع اینجا به عنوان زمان شکستمون گزارش بکنیم که این به این معنا هست که ما دیگه نمیخوایم استپ جذبمون بیشتر از 50 ثانیه ادامه پیدا بکنه که غلظت کربن دی اکسید دیگه بیشتر از اون حد مجاز ما نشه. ناگفته نمونه که این زمان شکستی که ما الان داریم گزارش میکنیم در واقع مربوط به حالت بستر فرش هست و شما وقتی یک فرآیند سیکلی داشته باشید که مثلا 4 سیکل 5 سیکل یا خیلی بیشتر ران شده میبینید که دیگه بستر شما زمان شکستش زودتر اتفاق میفته به این دلیل که بستر شما و جاذبه استفاده شده هستن و حتی شاید منطقی باشه که مثلا وقتی شما بستر فرشتون بریک تایم 50 ثانیه داره برای فرآیند سیکلیتون یک بریک تایم مثلا 40 ثانیه یا 35 ثانیه حتی در نظر بگیرید اول و بعد اون بستر رو رام بکنید و ببینید که توی حالت استدی استیتش با اون زمان جذب به چه میزانی از پیوریتی توی پروداکتتون میرسه یا اینکه مثلا یک قیدی رو داشته باشید توی شبیه سازیتون که بگید هنگامی که غلظت به میزان خاصی رسید شبیه سازی متوقف بشه. حتما میبینید که اون بریک تایم حالت سیکلی شما عدد کوچکتری هست از بریک تایمی که اینجا توی حالت فرش دارید گزارش میکنید. خب ما اینجا 2 تا پلات دیگه هم میخواستیم رسم بکنیم برای این مسئله. یکی پلات تمپریچر بود که حالا دمای در واقع گاز رو میخواستیم مثلا توی چند تا نقطه رسم بکنیم. با عنوان مثلا من دمای نقطه 20 رو اینجا انتخاب میکنم. میتونید که در واقع این رو بر حسب سانتیگراد تغییرش بدید و بعد اون رو رسم بکنید و همینطور روی نود 10 و روی نود اول. خب اینجا میبینید که نقطه اول بستر ما با رنگ قرمز و نقطه 10 با رنگ سبز و نقطه 20 هم با رنگ آبی رسم شده. این افزایش دماهایی که دارید توی بستر میبینید همشون به خاطر در واقع جذب کربن دی اکسید توی بستر هستن. همونطور که گفتیم مقدار قابل توجهی کربن دی اکسید داره توی این مسئله جذب بستر میشه و بنابراین دمای بستر به خاطر DH اون بالا میره و به همین دلیل بود که ما مسئله رو
نان آیزوترمال حل کردیم. خب این افزایش دما توی نقطه اول از همه زودتر اتفاق میفته، همونجوری که انتظارش رو داریم، و یه پیکی میزنه و همینجوری شروع به خنک شدن میکنه. علت این خنک شدن اینه که خب همینجوری که داره جذب اتفاق میفته و دما بالا میره و گرما آزاد میشه، از اون ور خوراک ما هم داره با دمای 25 درجه وارد بسترمون میشه و باعث میشه که دمای این نقطه هی پایینتر بیاد و اینجا بعد از اینکه اون نقطه اشباع میشه هم دیگه جذبی اتفاق نمیفته که بخواد دما رو بالا ببره و همچنان خوراک داره با دمای 25 درجه وارد بستر میشه. پس انتظار داریم که این نقطه هی رفته خنک‌تر بشه. برای نقطه دهم هم میبینید که در واقع بعد از گذشت 25 ثانیه که نقاط 1 تا 9 تقریبا اشباع میشن یا به مقدار قابل توجهی کربن دی اکسید اونها میره بالا، نقطه دهم شروع میکنه به جذب کردن کربن دی اکسید و دمای اون بالا میره. ولی خب میبینید که اون فرصتی که در واقع نقطه اول داشته برای خنک شدن و تماس با گاز خوراک رو این نقطه دهم ما در واقع نداشته و دمای اون اینجا تا 48 درجه اومده پایین و نقطه 20 بستر ما هم به همین صورت. میبینید که فرصتی نداشته برای اینکه دماش کاهش پیدا بکنه. به عنوان مثال اگه مثلا من بیام این برنامه رو برای 700 ثانیه بگم که اجرا بشه و گزینه ران رو بزنم، میبینید که نقطه های بستر من همینجوری خنک‌تر میشن و اگه من بیام این لیمیت رو کلا بردارم و برنامه رو همینجوری بذارم ران بشه، میبینید که همه نقاط در انتها به اون دمای 25 درجه میرسن، حتی نقطه 20 بستر ما. میبینید که در واقع اینجا نقطه های انتهایی بستر ما هم بعد گذشت 2000 ثانیه به اون دمای خوراک رسیدن. خب یک نمودار دیگه ای که میخواستیم رسم بکنیم نمودار لودینگ کربن دی اکسید بود که در واقع اون رو هم اینجا میتونیم اینجوری نامگذاری بکنیم و پلاتش رو رسم بکنیم و باید متغیر W رو برای کربن دی اکسید مثلا توی نقطه 20 و توی نقطه 10 و همینطور نقطه اول بستر روی نمودار درگ اند دراپ بکنیم و مجددا گزینه زوم فول رو بزنیم و اکسیس رنجمون رو مثلا روی همون 400 ثانیه قرار بدیم. اینجا میتونیم که در واقع با زدن گزینه پراپرتیز مجددا اکسیس هامون رو یکی بکنیم. خب اینجا میبینید که W یا لودینگ نقطه اول بستر ما به دلیل اینکه خوراک بیشترین تماس رو با اون نقطه داره اول سریعا افزایش پیدا میکنه و توی 400 ثانیه همینجوری هی زیاد میشه و نقاط 10 و 20 ما هم به ترتیب با سری تأخیر به یک مقدار ماکسیمومی میرسن و بعد از اون میبینید که یک افزایش کوچیکی هم دارن. حالا این افزایشی که در واقع تا اینجا وجود داره میدونیم که برای همون جذب کربن دی اکسید توی این نقاط هست و کاملا مورد انتظار ما هست. حالا یک افزایش دیگه ای هم توی این گراف رو مشاهده میکنیم که میشه دید رفته این افزایش داره زیاد میشه. مثلا اگه من بیام این رو یه ذره زیادتر بکنم، همون 2000 ثانیه این رو رسم بکنم، میبینید که این افزایش توی نقطه اول از همه زودتر انجام میشه و بعدش اون نقطه 10 که رفته W زیاد میشه و بعد هم نقطه 20 بستر هست. این افزایشی که از اینجا به بعد شما میبینید دقیقاً به خاطر همون دمای بستر هست که رفته پایین میاد و خب همونطور که میدونید وقتی دمای یک نقطه پایین میاد لودینگ بالاتری میتونه داشته باشه، یعنی جذبش بالاتر میره. پس در واقع این مشاهده کاملا با انتظارات ما در تطابق هست که جاذبه وقتی توی این نقاط دارن رفته خنک میشن بتونن W بیشتری رو هم از CO2 همزمان جذب بکنن. خب دو تا پلات دیگه هم مونده که برای این مثال رسم بکنیم که در واقع دو تا پروفایل مکانی هست. برای رسم پروفایل ها هم دوباره از همون نیو فرم کافیه که این رو روی گزینه پروفایل پلات بذاریم و به عنوان مثال اول میخوایم پروفایل مکانی کسر مولی CO2 رو رسم کنیم. اینجا اسم این رو میذاریم CO2 پروفایل
برای رسم پروفایل ها باید روی پلات کلیک راست بکنید و گزینه پروفایل واریبلز رو بزنید. همونطور که می‌بینید با شورتکات آلت و A هم میشه به این در واقع دسترسی پیدا کرد. اینجا شما باید یک سری واریبل رو داخل پروفایلتون قرار بدید توی این قسمت و میتونید در واقع از همین درگ اند دراپی که اینجا گفتیم داریم استفاده بکنید. و مثلا توی یک نقطه بیاین کسر مولی CO2 رو اینجا درگ اند دراپ بکنید و اسم این رو میذاریم YCO2. حالا این نکته‌ای که وجود داره، شما وقتی میخواید پروفایل کسر مولی کربن دی اکسید رو توی کل بسترتون رسم کنید، فقط یک نقطه رو که نمیخواید، درسته؟ مثلا نقطه 19 رو باید داشته باشید، 18 رو باید داشته باشید و الی آخر. یعنی هر 20 تا نقطه بسترتون رو کسر مولیش رو میخواید توی کل بستر رسم بکنید. بنابراین کافیه که اینجا شما بیاید این عدد 20 رو تبدیل به ستاره بکنید. ستاره به معنی این هست که در واقع توی همه نقاط داره این کسر مولی رو در نظر میگیره و این پروفایلی که اینجا الان ایجاد شده، میبینید روش کلیک بکنید متغیر یا متغیرهایی که داخلش وجود داره رو به شما نشون میده. همچنین دایمنشن این رو هم بهتون نشون میده که یک بعدی هست و حالا میشه بعداً رو ابعادش رو هم زیاد کرد که فعلا مورد بحث ما نیست. حالا این حالتی که ما اومدیم از اینجا درگ اند دراپ کردیم صرفا برای این بود که راحت‌تر متغیرمون رو اینجا اضافه بکنیم و اسمش رو عوض بکنیم. میشد اینجا از قسمت فایند واریبلز هم بریم و اسم این متغیر رو پیدا بکنیم. مثلا برای محور مکانی ما که در واقع طول بستر هست، ما اینجا بهش دسترسی نداریم، بنابراین از فایند واریبلز میریم و اینجا حالا شما میتونید متغیر مورد نظرتون رو پیدا بکنید. اینجا هم میتونید اسمش رو سرچ بکنید یا اینکه سری فیلتر داره، مثلا از این فیلترها میتونید استفاده بکنید و حالا ساده ترین راه اینه که فعلا همین براوز رو بزنیم و بعد اینجا به شما بلاک ها و استریم ها رو براتون میاره. ما میخوایم به طول بستر دسترسی پیدا بکنیم، بنابراین از قسمت بلاکس باید بد رو بیاریم و همون بد رو هم شما انتخاب بکنید، اوکی رو بزنید و فایند رو بزنید. اینجا می‌بینید که متغیرهای بد رو برای شما نشون میده و اکسیال دیستانس در واقع اینجا وجود داره که می‌بینید از مقدار 0 که نقطه صفرم هست تا نقطه 20 که در واقع طول بستر ما هم به میزان 16 صدم بود، اینجا نقاط رو داره. برای این هم مهم نیست حالا کدوم نقطه، ما یه نقطه رو اینجا میایم پروفایلش رو اضافه می‌کنیم و اسمش هم مثلا میذاریم اکسیال دیستانس. می‌بینید که اینجا خودش اتوماتیک به حالت ستاره در اومده و اگه در واقع عددم بود ما باید این رو تبدیل به حالت ستاره می‌کردیم که به معنی تمامی نقاط مکانی بستر هست. حالا کافیه که شما اینجا با این گزینه Y رو به قسمت Y ها اضافه بکنید و بعد روی پروفایل مکانی بیاید و این رو به قسمت X پروفایلتون اضافه بکنید. با زدن گزینه اپلای و اوکی می‌بینید که این پروفایل مکانی برای CO2 رسم شده. حالا می‌بینید که اینجا نوشته که توی زمان 2100 ثانیه اومده این پلات رو کشیده و این بای دیفالت میاد توی لحظه آخر این رو در واقع رسم میکنه، وقتی که ما مشخص نکرده باشیم توی چه تایمی این رو رسم میکنه، که خب روندش هم مورد انتظار ما هست. یعنی اون نقاط ابتدایی بستر ما اشباع شدن و هر چی که میره پایینتر میبینیم که غلظت CO2 پایینتر میاد و توی نقطه انتهایی میبینیم که پایینترین کسر مولی رو از CO2 داریم و تمیزترین نقطه مربوط به نقطه انتهایی بستر هست. حالا برای اینکه بتونیم توی زمانهای مختلف این رو رسم کنیم، روی همون پروفایل واریبل میزنیم و توی قسمت تایم ستینگ گزینه اسپسیفای تایمز بزنیم. یه سری تایم ها رو اینجا میتونیم بهش بدیم که توی اون تایم ها پلات رو برای ما رسم کنه، یا اینکه یه سری اینتروال رو بیایم براش مشخص بکنیم، مثلا بگیم هر 50 ثانیه یک بار رو بیا رسم کن. حالا ما اینجا همون اسپسیفای تایمز رو استفاده میکنیم، مثلا میگیم توی 30 ثانیه و 100 ثانیه و همچنین 250 ثانیه بیا این پلات رو برای ما بکش. و این نکته که بهتر در نظر بگیرید اینه که نرم افزار توی این قسمت انگار یه باگی داره و اگه شما مثلا توی این تایم ستینگ باشید و یهو این رو رها بکنید، حالا پنجره‌اش رو ببندید یا برید توی صفحه دیگه‌ای، ممکنه کلاً از نرم افزار بیاد بیرون. این موضوعی بود که من چند بار بهش برخوردم، حالا نمیدونم دقیقاً ریشش چیه، ولی میتونه همون لایسنس برنامه یا باگ برنامه باشه. بهتره که اینجا اول این رو مشخص بکنید و اوکی رو بزنید و کلاً کارتون رو با این پنجره تموم بکنید و بعد برین توی تب دیگه.
اینجا اوکی رو میزنیم و میبینیم که برای تایمای 30 100 و 250 ثانیه این اومده اینها رو رسم کرده. نقطه آبی بعد 30 ثانیه هست که ببینید هنوز نقاط انتهایی بستر ما از CO2 خالی هستن و تمیزن و این نقاط ابتدایی استفاده شدن و هرچی که در واقع به سمت قرمز میریم که یعنی تایم ما داره زیاد میشه، نقاط ابتدایی بستر ما اشباع میشن و همینطور کم کم نقطه انتهایی ما هم اشباع میشه. مثلا اینجا ما میتونیم یه چند تا نقطه دیگه هم بهش اضافه بکنیم، مثلا بگیم توی 60 ثانیه و همینطور توی 80 ثانیه هم بیاد این پلات رو در واقع برای ما رسم بکنه. میبینید که هرچی که از تایم 30 ثانیه به تایم 250 ثانیه نزدیک میشیم، بستر ما نقاط ابتداییش بیشتر اشباع میشن و اون جبهه غلظت به نقاط انتهایی انتقال پیدا میکنه. خب یک پروفایل دیگه هم قرار بود رسم بکنیم که در واقع پروفایل دما بود. اون رو هم رسم می‌کنیم به همین صورت که نمودار پروفایل رو بالا میاریم و اینجا با آلت و ای میتونیم پروفایل ادیتور رو بالا بیاریم و اینجا کافیه که دمای بستر رو مجددا توی نقطه درگ اند دراپ بکنیم. اسم این رو میذاریم TG. اینجا برای همه نقاط رسم شده. مجددا یکی از این نقاط رو به اینجا اضافه می‌کنیم پروفایلش رو. اسم این هم همون اکسیال دیستنس میذاریم و این رو میتونیم توی قسمت Y پلات کنیم و این رو هم میگیم برای X پلات کنه و اپلای رو میزنیم و اوکی رو میزنیم. اینجا هم میبینید که دمای گاز توی در واقع ثانیه 2000 رو اومده بای دیفالت رسم کرده که توی نقطه های ابتدایی بستر خنک‌تر هست و توی نقطه های انتهایی هرچی میره در واقع بیشتر شده که این هم در واقع همون روندی هست که مورد انتظار ما بود و توضیح دادیم که به چه دلیل در واقع نقطه های ابتدایی بستر ما خنک‌تر بودن از نقطه های انتهایی بستر. حالا اینم میگیم که برای چند تا تایم بیاد رسم کنه برای ما. به عنوان مثال توی 30 ثانیه، 60 ثانیه، 90 ثانیه و 150 و همچنین مثلا 500 ثانیه. خب در واقع اینجا میبینید که هرچی که زمان داره جلوتر میره، اون نقاط اولیه بستر ما یک پیک دمایی میزنن که اون پیک دمایی هی بیشتر میشه و این هم به دلیل همون آزاد شدن گرما به خاطر جذب کربن دی اکسید هست و گرما به نقاط انتهایی بستر هم هرچی میره جلوتر انتقال پیدا میکنه. و اگه بیایم مثلا 2000 ثانیه رو هم به اینها اضافه بکنیم، میبینید که در واقع اینجا کل بستر ما خنک شده و فقط مقداری هنوز اون نقطه انتهایی بستر دماش کمی بالاتر هست. یعنی در واقع رفته رفته هرچی که تایم میره جلوتر بستر ما خنک‌تر هم میشه که این رو در واقع توی خط 500 ثانیه هم میتونیم مشاهده بکنیم که توی نقطه های مختلف دماش از نقطه های دیگه توی زمان های متفاوت خنک‌تر هست. خب حالا میخوایم ببینیم که همونطور که بریک تروی مربوط به قسمت جذب رو گرفتیم، آیا میتونیم نمودار شکست مربوط به احیا رو هم داشته باشیم؟ خب من اینجا یک بار در واقع برنامه رو مجددا به اون حالت فرش بد برمیگردونم و یک اینیشیالیزیشن انجام میدم که در واقع برنامه ما روی تایم 0 بیاد و همچنین ران آپشن رو باز میکنم که اینجا زمان رو روی 250 ثانیه قرار بدم. یک دور با 250 ثانیه برنامه رو اجرا میکنیم. وقتی که بستر ما الان توی 250 ثانیه اشباع شده، میتونیم توی همین حالت بیایم و جریان فیدمون رو به یک گاز شستشو تبدیل بکنیم. یعنی اینکه کسر مولی CO2 رو توی 0 قرار بدیم و کسر مولی متان رو 1 قرار بدیم. همچنین فلویی که داریم رو یک علامت منفی قبلش قرار بدیم و این باعث میشه که این فلو اگه رام بگیریم برنامه رو در جهت ریورس عمل بکنه و در واقع به جای که از پایین به بالا حرکت بکنه، از بالا به پایین بستر حرکت بکنه و بستر ما رو که از کربن دی اکسید اشباع شده شستشو بده. حالا من این رو در واقع برای 250 ثانیه دیگه ران میگیرم، یعنی این رو میذارم روی 500 ثانیه و ران رو میزنم. میتونیم در واقع از قسمت فلو شیت به نمودارهایی که رسم کردیم دسترسی داشته باشیم و من اینجا بریک ترو رو بالا میارم و شو تیبل از پلات رو میزنم و اینجا مجددا زوم فول رو میزنم. خب ببینید که در واقع 250 ثانیه اول مربوط به استپ جذب و 250 ثانیه دوم مربوط به استپ احیا میشه که به عنوان مثال اگه من بیام فقط اینجا Y CO2 رو رسم کنم توی سه تا نقطه مختلف برای نقطه 20 و برای نقطه 10 و همچنین نقطه اول بستر،
میبینید که در واقع به ترتیب اول نقطه اول اشباع شده و بعد نقطه دهم و 20 و برای احیا دقیقا برعکس است. اول نقطه 20 ما احیا میشه و همینطور نقطه دهممون و در انتها نقطه اول بسترمون و این نمودار شکست احیای شما میشه. حالا دوباره مجددا یه سری به نمودار دمایی که داشتیم بزنیم و من این رو اینجا به صورت کامل رسم بکنم و این رو در واقع با یه اکسیس همشون رو بگیم رسم بکنم. خب تا 250 ثانیه رو با هم تحلیل کرده بودیم. از 250 ثانیه دوم که مربوط به احیا هست، نقطه 20 بستر ما به اون دمای خوراک ما میرسه خیلی سریع که به دلیل این هست که ما داریم از بالا در واقع جریان رو وارد بستر میکنیم و نقطه دهم و اول بستر هم به دلیل اینکه نقاط بالاترشون در واقع گرم هست ابتدا یک افزایش دمایی کوچیکی دارن و بعد به همون صورتی که نقطه 20 داره خنک میشه اونها هم شروع به خنک شدن میکنن. و حالا اگه من این رو یک ذره در واقع بذارم مجددا رام بشه و اون رو پاز بدم، میبینید که ما اینجا یک کاهشی توی دما داریم توی نقطه اول بسترمون که در تضاد هست با اون افزایشی که اینجا به دلیل DH داشتیم. این کاهشی که اینجا وجود داره مجددا به دلیل DH هست. یعنی شما وقتی گرمای جذب رو توی استپ جذبتون دارید و باعث افزایش دما میشه، توی استپ احیا این گرمای جذب باعث یه افت دمایی میشه توی اون نقطه. و خب اینجا توی نقطه اول بستر به دلیل اینکه از اون گاز خوراک ما فاصله داره این افت دمای قابل مشاهده هست و بعد رفته رفته باز به اون دمای خوراک برمیگرده. ولی خب این نقاط کمتر اون افت دما رو تجربه میکنن و زودتر خنک میشن. مثلا اگه ما اینجا نقطه 5 بسترمون رو هم اضافه بکنیم میبینید که یه لول اومده بالاتر از و نقاط بعدی هم به همین صورت هستن. نمودار لودینگ هم که میبینید مشابه کسر مولی هست و مجددا لودینگ ما همونجوری که توی استپ جذب افزایش پیدا کرده توی استپ احیا در واقع به مقدار 0 رسیده که همین مورد انتظار ما هست. خب توی این مثال ما یه بررسی روی سیمپل فلو شیت داشتیم و یاد گرفتیم که چجوری میشه اون رو توی شبیه سازی پیاده کرد. همچنین یاد گرفتیم که چجوری میتونیم با استفاده از یک سیمپل فلو شیت بیایم بعد بریک ترو کرف های موادمون رو رسم بکنیم، چه برای ادزورپشن و چه برای دیزورپشن با استفاده از ریورس فلو، و همچنین اینکه چجوری میتونیم بریک تایم یک جزء رو با استفاده از شرطی که برامون تعیین شده مشخص بکنیم و یاد گرفتیم که چجوری میتونیم پلات هایی رو بر حسب زمان رسم بکنیم برای هر متغیری که میخوایم، حالا چه در واقع لودینگ باشه، چه کسر مولی باشه، چه دمای گاز باشه و یا حتی متغیرهای دیگه. و همچنین یاد گرفتیم که چجوری میتونیم پروفایل های مکانی رو رسم بکنیم توی زمان انتهایی برنامه و یا توی زمانهای دلخواه خودمون. همچنین نمودارها رو با هم تحلیل کردیم و علت برخی از پدیده هایی که توی جذب سطحی اتفاق میافتن رو با هم دیگه مشاهده کردیم. با پیام هایی که موقع شبیه سازی ممکنه باشون مواجه بشین و معنی هر کدوم آشنا شدیم و همچنین یک سری شورتکات ها رو با هم دیگه بررسی کردیم که یاد گرفتن اونها میتونه به راحتی شما و سرعت کار کردن شما با نرم افزار کمک بزرگی بکنه. توی آموزش بعدی میخوایم با قابلیت های دیگه سیمپل فلو شیت آشنا بشیم و ببینیم که چجوری سیمپل فلو شیت میتونه به ما کمک کنه که پارامتر استیمیشن رو انجام بدیم.